خوشمزه ویدیو 4 نفره. امروزمون چالشیمون هم میشه گفت یه جورایی گروهی مانند میشه. من و داریوش با همیم، سه تاشو بهارم با همه. ما اینجا خودمون 20 سوال نوشتم که خصوصیات حالا فردی هر کسی با این سوالا مشخص میشه. بچه‌ها این سوالا رو میگن، بعد میگن که اون سوال به من میخوره یا به داریوش میخوره. مثلا میگه که آقا کی خوشخواب‌تره، میگن من یا میگن خوشخواب یعنی چی؟ یعنی خیلی بخوابه. حالا باید ترجمه بکنیم اینجا. هم بهار جواب میده هم ستایش، هر سوالی رو که ما اینجا میخونیم. بعد از ویدیو قایم موشک اومد توی ویدیو بازی کرد، دید نه لذت خیلی خوبی داره، دیگه میخواد بیاد توی ویدیو شرکت بکنه. حالا تا اونجایی که بشه توی هر ویدیویی که بتونیم شرکتش میدیم. اینم صبرش. عافیت باشه. مرسی. بهار سوالا رو میخونه چون بهار فارسی بلده دیگه. ستایش متأسفانه خب بلده فارسی بخونه. امیدوارم حالا دستخط منم یه جوری نوشتم که بتونه واضح بخونه. حالا کنارش هم نشستم، هر جا گیر کرد خودم میخونم. سوالا رو که بهار خون، اول ستایش جواب میده، میگه من یا باباش، بعد بهار میگه. همینجور به ترتیب سوالا رو تا آخر میره. خب برم اولی رو شروع کن. خب ستایش کی باهوش‌تره؟ فقط عادلانه هم جواب بده. آره الکی نگی ها. باشه. بعد هیچ گریه نکنه ها. الان از سوال اول معلوم میشه که درست میگی یا نه. خب کی یه چیز دیگه، ما معمولا این چالش رو حالا قبلا خودمون رفتیم، خیلی دیگه هم میرن، معمولا جلوشون یه کاسه آب یا آرد میذارن که سرشون هم مثلا توی اون آرد میکنن. وقتی اون طرف مثلا اون سوالو جواب میگه اون خصوصیت رو داره. ولی ما چون بعد از ضبط این ویدیو بلافاصله میخوایم بریم بیرون یه ویدیوی دیگه هم ضبط بکنیم، تایم نداریم برای اینکه بخوایم سریع آماده بشیم دیگه، این کارو انجام ندادی. شما دو تا ادرت نداره. به خاطر این انجام ندیم، ترجیح دادیم همینجوری فقط ساده مونه. میتونیم آخر سر براش یه جریمه بذاریم. خب بریم بر اولی. کی باهوش‌تره؟ این معلومه چون که بچه‌ها من یه دونه بازی میکنم و بعد ماتماتیک چیه؟ ریاضی داره تو بازیه و من همیشه میام میپرسم به مامان هم بابا تاشنشنا چیه؟ ماشین حساب استفاده میکنه. مامان بیشتر وقتا همینجوری میگه، پس ذهنی میگه. خب این چه ربطی داره که ماشین فقط فقط جدول زرد نیست که، باهوشتر خیلی چیزای دیگه میشه باشه. بذار بهار نظرشو بگه. خب اینم ببینید مثلا دو تا چیزه، ماما مثلا چه ریاضی و چیزای فکری خیلی بهتره، ولی مثلا اگه بخواد یه چیزی رو مثلا چه میدونم یه کمدو درست بکنه، خب بابا باهوش‌تره توی اون، میدونید؟ مامان ذهنی باهوش‌تره، بابا عملی باهوش‌تره. اینجا فعلا رأی من بیشتر آوردم دیگه، دعوا نکن، بیرون برای سوال بعدی. برم بعدی. کی ولخرج‌تره؟ یعنی کی بیشتر پول میده میره خرج میکنه بیرون؟ یعنی بیشتر پول خرج میکنه که میگیره؟ خرج میکنه. مثلا چیز میز میخره بیرون، هرچی میخوای میخره برات. برای این نه، برای خودش. عجب موقع بازیه. برای کل دیگه، برای خودش. اگه بهار تو این بازی بود میگفتم بهار، ولی مثلا برای خودش لباس میخره، خوراکی میخره، میره میگرده. هیچ نمیکنید اونا. راست میگه. خب حالا کدوم یکی نسبت به اون یکی ولخش‌تره؟ بالاخره یکی ولخش‌تره دیگه. بهار تو فکر کن خیلی سخته این جواب، چون بین همشون خودمم واقعا. من میگم این همه میگی بابا نودل بخر، نودل میخریم، این همه میگی برو کباب ترکی بخر، میخریم مکدونالد میخریم. این میشه که کی دست و دل بازتره. این جوابی که تو میدی به این سوال میخوره. آره. اگه میتونستم بگم هیچ کدومتون میگفتم هیچ کدوم. خب پس بریم بعدی، ولش کن. بذار بهار جواب. من بگم؟ آره بگو. فکر کنم مامان یه ذره بیشتر، چون بابا کمتر. آره. حالا از نظر خود من برعکسه. داریوش تو مواد غذایی خریدن خیلی ولخرجه، اصلا مراعات هم نمیکنه، چه برای خودش، برای شکم خودش، چه مواد غذایی برای خونه خریدن. ولی از لحاظ پوشاک و اینجور چیزا مثلا خریدن واقعا خیلی خیلی کم خرید میکنه. من نسبت به داریوش خب بیشتر خرید میکنم، لحاظ پوشاک ها، مواد غذایی نه. حالا پروف کردن لباسا رو واقعا ندارم. بعد واقعا سخته بچه‌ها. مثلا می چی خستم میکنه توی لباس خریدن، میام مثلا میگم خب این لباسو میخوام بخرم، کلی باز میذارم نگاش میکنم، زیر و بمشو، جنسشو، نمیدونم مارکشو، اینا رو.
بعد دوباره میگم نه شاید یه دونه بهتر باشه، ولش میکنم میرم یه جا دیگه یه دونه بهتر، دوباره اونجا میگم نه شاید توی این مغازه بهتر باشه، یا اونم 5 تا مغازه رو رفتم به امیدی که اونجا بهتر باشه، خسته شدم و هنوز هیچی هم نخریدم، برای همین ولش میکنم. بعد دوباره سری بعد تا میام یه چیز بخرم این تو ذهنم جرقه میخوره، وای دوباره اون بازی شروع شد، ولش کن بعدی ولش کن بعدی، برای همین اصلا میگم ولش کن نمیخوام. من فقط یه کارت نیاز دارم که توش تا آخر عمرم پول باشه، یعنی هر چی ببینم که مثلا یه ذره حتی خوشم بیاد واقعا میخرم. بچه‌ها الان مثلا یه لباس تو کمدم یه بار دیدمش خوشم اومده خریدم گذاشتم اونجا اصلا دیگه نپوشیدم. خب سوال بعدی، کی خوش سفرتره، کی بیشتر مثلا میره اولاب و بیرون و اینا؟ این معلومه. مثلا تو سفر، حالا نه سفرهای خانوادگی هم که میریم بالاخره زیاد رفتیم این برنامه دیگه، تو سفر من مثلا خوش سفرترم، میگم میخندم، حالا خرید میکنم چیزی میخوریم، من بهترم یا بابا؟ بهار این خندگی که حد فهمیدم کیو بس یعنی خرابازی سوال یعنی کی بیشتر میره مسافرت؟ نه کی بهتره توی مسافرت، با کی بیشتر حال میده هر رو بری مسافرت؟ با خودم. خب نه بالاخره ما رو یکی رو باید انتخاب. تو بگو تا ستایشم. اوکی من بگم بابا چون الان اینو بگی میخوام بخرم توی مسافرت میخره، ولی مام نه نمیخواد. بابا بعضی وقتا اینو میگه ها، ولی بابا بیشتر اونو میخره. آره چیزی که مثلا میگم اوکی الان توی جاده بریم آقا غذا بخوریم، مام نه ولش کن میریم تانکشتن چی میشه؟ مثل پمپ بنزین یا دکه های سر راه میریم اونجا یه دو تا نون میخریم با کالباس همون رو میخوریم بسته. منم میگم راست میگه، خدایش راسته. من خودم هم تایید میکنم داریش توی سفر واقعا خوش سفرتره دیگه، هم ولخرج‌تره تو سفر، هم سعی خودش رو میکنه که واقعا خوش بگذره به همه. منم همین کارو میکنم ولی خب در حد داریش نمیرسه. حالا هر کی خواست همسفر بشه با ما از لینک زیر ثبت نام کنه. مامان بیشتر از وقتا به جاده مواظبه، بعدم دقیقا فقط مغزش رو جاده است، هیچی یعنی پس یه چیزی بهش میپرسیم و دوبار بپرسیم. تمرکز یعنی رو رانندگی. اوکی کی دستپختش بهتره؟ این خیلی مهمه. این که جوجه میدونی که منظورش چیه؟ اون جوجه هایی که میپزن. فقط جوجه نه کلا هر غذایی. بابا بیشتر گوشت درست میکنه، مامان بیشتر برنج درست میکنه. پیتزاهایی که بابا درست میکنه، سوسیسایی که بابا درست میکنه. ببین مامان واقعا یه مش برنج درست میکنه که آدم زیاد دوست نداره، ولی بابا غذاهای سمی درست میکنه که همه باحالن. عجبا. ولی آخه امروز مامان سالن ماکارونی درست کرد برای من، به مامان درست کنه. پیتزای دیروز یادت رفت. خریدش. سالن ماکارونی خریدش دیگه. اشتباه گفت. آها من یعنی با درست کردن اون غذا. آره مغز بچه رو منحرف کردی. تو امروز رو فراموش کن، از دیروز حساب کن. خب بگو. خب بهار تو نگفتی، من وایسا من نگفتم. خب دیروز بهار پیتزا نپخته درست کرد. آقا پخته بود. ریختی آشغالی؟ یه تیکه موند نخوردی؟ چرا؟ خب باقیشو چیکار کردی؟ خوردیم. من میام دوتاتون، چون که جوجه بابا دوست دارم ولی هم برنج مامان رو دوست دارم. مامان توی غذای مثلا اینجوری ماکارونی و قرمه سبزی و اینجور چیزا بهتره خب، ولی بابا احساس میکنم مثلا توی اون غذا یه ذره شرتی فرتی تره. ماکارونی درست میکنم تهدیگ طلایی در میارم واقعا. بعضی وقتا خیلی نمیدونم کی درست میکنه، ولی واقعا هر دوتاشون خوبه. مثلا مامان بخواد جوجه درست بکنه مثل خوبی مال بابا نمیشه. غذای کبابی رو داریش خب خدایش خیلی بهتر درست میکنه. اوکی بریم سوال بعدی. کی بیشتر میخوابه، کی خوابش خوب تره؟ دیگه فکر نداره ستاره. بگید دیگه زود. بابا. منم میگم بابا. کجا بابا؟ 6 ساعت 9 صبح 9 شب میره توی جا، بابا تا یکی شب اینجا میشینه راز و نیاز میکنه. خب اینا فقط صبحشو میبینن، شبا من زودتر از داریش میخوابم. ولی تو زودتر آره ولی صبح من واقعا زودتر از داریش بلند میشم. نیم ساعت شب بیشتر. کجا نیم ساعت؟ مثلا بلند میشی من 9 تو مثلا 7 بلند میشی من 7. سوال اینه که کی خوشخواب‌تره. خب به اون باشه بابا میتونه 10 ساعت بخوابه، ما بیشتر از 10 ساعت هیچ وقت نمیتونه بخوابه، فوقش 8 ساعت بخوابه. آره ولی خوشخواب‌تر از همه بهاره. بچه دیشب شمردم 16 ساعت خوابیدم. واقعا خسته بودی فکر کنم دیروز. اصلا من فقط می‌خواستم یه ساعت بخوام بعد پاشم جمع جور کنم، خوابم برد دیگه، بلند اصلا حال نداشتم بلند بشم. بعد دیگه دوباره بلند شدم مثلا ساعت 7 بلند شدم لیوان خوردم، گفتم نه زوده بذار زری دیگه بخوابم. دوباره ساعت 2 بلند شدم 2 شب گفتم پاشم چیکار کنم بذار بخوابم، خوابیدم بعد دفعه 11 بلند شدم. خب بریم برای سوال بعدی. کی
کی خوش‌تیپ‌تره کی خوش‌تیپ‌تره کی خوش‌تیپ‌تره خودم. نه دیگه ما رو باید بگیر، نگفتم خودت که. واقعا سخته. تو لباسا مثلا کی سعی میکنه مرتب‌تر باشه، حالا مثلا تا یه حدی ست کنه علاوه رنگ بندی و استایل، کی همینجوری شرتی پرتی میپوشه بیرون میره دیگه خودش خوش لو دادن. بگو دیگه معلومه. تا معلومه. اوکی مامان، ولی بابا مثلا بعد بهش بگی خب این شلوار اون لباس رو بعد خوب میشه، خودش مثلا برای خودش اصلا مهم نیست چه شکلی بره بیرون، چی بپوشه، فقط میگه تمیز باشه دیگه، حالا این به اون بیاد و این رنگش نه اصلا اهمیت نمیده، میپوشم چیزی میره. اینم چیزیه که سعی کردم رو خودم کار کردم، سعی کردم یاد بگیرم و قبلا این مدلی نبود، شاید خیلی وسواس داشتم ولی کار کردم رو خودم که عادی باشه، برام زیاد مهم نباشه. ارسیه پس که من لباس چه مدلی میپوشم چی هست اینا مهم نیست، فقط اون لباس تمیز باشه. وسواسش رو رسونده به من. من میگم دوتا شد یکی دوتامون. آره دوتاتون. دوتاتون چون که دوتاتون استایل مثل همدیگه دارید. مرسی. متشکرم. خب برای سوال بعدی. اینا خیلی نادران از سوالاشون خدا. نه چیه؟ مهربون‌تره. نه این واقعا عزیزم این واقعا دیگه سوال دیگه خیلی واضح هستش. نه مثلا یه سوالی مثل که بگی مامانت بیشتر دوست داری یا باباتو؟ خب دیگه ببین هر کدوممونم میگید باید نه اتفاقا سوال خوبه. من الان امروز روز باید بفهمم دشمنم کی، برم مار تو آستینم پرورش میدم یا نه. خب جواب بدید ببینم کی کیو میگه. خب ببین بعضی وقتا مامان مثلا چی میگه اون آدم بدجنسه میشه به بابا میگه نذاری یا اون کارو نذار بکن. خب بعد مثلا ببین باز این شیطان میشه میاد تو جلد من به من میگه نکن. احساس میکنم همه اینا دست سر مامانه که مثلا بابا مثلا فلان چیز میگه نه یا مثلا اونو میگه نه، میدونی؟ خب بگو چی رو مثلا بیرون رفتیم یا میخوام برم بیرون، بهار یه مدل این تیشرت داره، بعد دوباره میره به باباش میدونه که من میگم نه، سری میره پیش بابا اینو بریم بخره، اینم سری میگه باشه بیبر میبره اگه داره دوست داری مثلا بخر، ولی من میگم بابا وقتی داره نخرید مثلا اینا اسرافه. یا مواد غذایی رو هم مثلا میگم آقا دیروز از این خورده، خب برای چی اینو دوباره بخره بخوری؟ من مثلا یه ذره مراعات میکنم ولی اینا نه. ولی واسه ببینم دیشب گفتم نوشابه بخرید خریدید؟ این واقعا یادم رفت. آره واقعا یادم رفت. بعد تو کی میگی؟ واقعا هر دوتاشون، ولی بعض وقتا بیشتر آتیش میریزه آتیش بپر میکنه، چه میدونم. منم میگم دوتاشون، ولی بابا یه ذره بیشتر، چون که بعضی وقتا مامان بدجنسه، بعضی وقتا بابا بدجنسه. یعنی چی کلمه استفاده میکنی بچه؟ نمیدونم. باشه قبوله. اوکی. کی حافظه بهتره؟ کی حافظه بهتری داره؟ واقعا هیچ کدومشون. بابا مامان بابا کلاش یادش رفته بود نتونستی پیدا کنی، یا مثلا ولی یادته بهار توی اون حیاط ایسته چرخا داشتی که پشتش یه دونه دسته داشت، من سوار می‌کردم تو حیاط میچرخوندم. بچه بودم اونو یادم نمیاد. خب این حافظه منه دیگه. مثلا واسه ببینم اون الاغه رو یادته که میشه اینجوری الکلنگی می‌خوردی. خب ببین من حافظه‌ام بهتره. دیدی حافظه‌ام بهتره. اینا یادمه. آخرام خرمو دادن رفت بچه‌ها. من میگم هیچ کدومشون خر شرک بود. نه مثلا من میگم هیچ کدومشون، چون یه وقتی میرن بیرون میگن یه چیزی بگیرن میگن آها دیدین الان سر قبلی چیزایی که فکر کنم خیلی وقت پیشتر 3-4 سال پیشه بیشتر یادشون میاد. اون سری 1-2 ماه پیش اومد گفت یادت توی فرودگاه داشتیم برمیگشتیم فلان و فلان، هیچ کدومشون یادشون نمیاد. آخه خودم آخه بستگی داره، یه موقع یه چیزی اگه به یادمون بیاریم برامون به ضررمون تموم میشه، اون موقع هیچی یادمون نمیادش، ولی اگه به نفعمون باشه یادمون میاد. خب حالا چی بود سوال؟ اصلا یادم رفت. حافظش بهتره، ولی من خودم جواب میدم. خب حافظه من بهتر از روشه. چرا؟ برای اینکه همیشه هر کاری داره یه چیزی رو بخواد جابجا کنه یا یه کاری رو فردا میخواد انجام بده، میگه سومی یادت باشه فلان کارو میخوام انجام بدی. بعد من چی جواب میدم؟ یا مثلا بیرون میخواد بره خرید بکنه، میگه یادم نمیمونه پیام بده بنویس. آره میگه حتما باید برام حالا توی واتساپ تلگرام یه جا برام پیام بنویس لیستی که میخوام من یادم، حالا اگه 2 قلمم باشه میگه بنویس. من میتونم خیلی چیزا رو تو حافظم نگه دارم. خب ولی اینم یه ترفند یاد گرفتم، سعی میکنم زیاد چیزا رو هی تو حافظم نگه ندارم. آفرین، یعنی مغزم رها باشه. اگه نه بخوام نگه دارم مثلا طی روز میگم خب باید امروز این ویدیو رو درست کنم،
این ایده رو بگیرم، باید اونجا برم این کار اداری رو انجام بدم، ماشین باید مثلا اینجوری باشه، اونجا فلان بشه، خب به این باید زنگ بزنم، اون پولو باید جابجا بکنم، میدونی یا عالمه کلی اینجوری تو مغزم، بعد دیگه هیچ نمیتونم قشنگ کنترل بکنم همه چی رو. برای همین از همون اول یه اینجوری میگم که آقا بنویس برام یا فلان، دیگه راحت تر میتونم. ببین مثل این میمونه، مثلا 10 قلم جنس رو میگه من باید 10 قلم جنس رو حفظ کنم، ولی اینجوری میگم آقا بنویس، فقط یه چیز رو حفظ میکنم. آقا سومی یه چیز میخواد، میام تو واتساپ نگاه میکنم. اینجوری هم اساسا میخوای درس حفظ کنی، مثلا بعضی از درس‌ها من هیچ وقت حفظ نمیکنم. خب چیزای دیگر همیشه مثلا حفظ. یک سال 2 سال پیش چی شد؟ مثلا یادمه که یه سری رفتیم وین، یه سال پیش مامان به من گفت رفتید فروشگاه برای من دوغ بخر. خب بعد یادم رفت، هنوز یادمه که آقا من اینو یادم رفت که براش مثلا اون رو دوغ بخرم بدم. همه چیز مثلا اینجا خاطرات و اینا حفظ میشه. کی بامزه تره؟ بامزه تر هیچ کدوم. یعنی اینجوری باحال تره، اینجوری خنده‌دارتره. خنده‌دارتر بابا من خودم هم تایید میکنم بابا. من میگم بابا. حالا خیلی جواب باز جلو خودم میگیرم، سومی نمیذاره، مثلا یه سری کارا رو نمیذاره با من انجام بدم، برای همین دیگه کوتاه میام. خب سوال بعدی کی بیشتر فیلم و سریال نگاه میکنه؟ مامان. تازه اونم بابا بعد وقت میگه نگاه نکن. اون ویدیو فیلم و سریالایی که توشون مثلا دعوا میشه، بزن میشه، مریض میشن، نمیدونم بدبختی این اونو طلاق میده، اون بچه اون تصادف میکنه، اینجور فیلم‌ها رو میگم نگاه نکن. بالاخره حالا درسته فیلمه ولی با روی آدم تاثیر میذاره. همیشه میگم فیلمای نگاه کن که توش مثلا کارهای اتفاقای خوب میفته، چیزای قشنگ، چه میدونم طرف میره توی هتل مسافرت، میره توی بهترین کشور مسافرت، نمیدونم ماشین خوب میخره، خونه‌شو داره نشون میده، خونه خوب داره نشون میده، اتفاقای خوب میفته، میدونی همش چیزای خوبه، اینا رو نگاه کن. بچه‌ها توی کامنت برسید که کی فیلم کارا سودا رو نگاه کردن. کی ورزشکارتره؟ بابا ولی بعضی وقتا صبح مامان داره موزیک گوش میده، بعدم یوگا اینجوری داره میکنه اینا. خب اونو من نمیدونم، ولی بابا فکر کنم بیشتر. الان یه سال بچه باشگاه نمیره، شکمش در اومده، بیر من باخته. خب پیاده روی بیشتر میره دیگه تا من. کی بیشتر از گوشی استفاده میکنه؟ بابا. این دیگه قشنگه. چرا؟ بابا همین الان قبل ویدیو به من هی میگه بیا دیگه. خب بیا دیگه. خب الان همین لحظه داشتم استفاده میگم، داشتم استوری میذاشتم برای اینستاگرام. ما کاری نداریم، شما داری استفاده میکنی. آره ولی در راه مثبت دیگه مثلا. ولی آخه بعضی وقتا بابا داره ادیت میکنه، بعد گوشیش اینجا داره استوری‌ها رو نگاه میکنه، بعد اون یکی آیفونه داره تیک توک رو درست میکنه، ولی هی دارم میگم بابا بعد یه ساعت بعد هی بگم بابا تا بفهمه. راست میگم. این یکی گوشی داره اینستا رو نگاه میکنه، اون یکی گوشی توی تیک توک اونجا هم داره ویدیو ادیت میکنه. چند کاره است. کی بیشتر از خرید کردن لذت میبره؟ اینم دوباره خب بگید دیگه. مثلا مواد غذایی بابا بیشتر، مثلا لباسینا تو بیشتر. من میگم بهار. نه ما رو بعد بگیم مامان جان. منم میگم اونی که برگفت ما بیشتر لباسی، بابا بیشتر مثلا خوراکیه. نه بابا بیشتر گوشت و اینا نگاه میکنه. اوکی اگه تو خونه یه سوسک ببینید اول کی جیغ میزنه؟ بابا. مامان. من 2 شب نمیدونم بابا واقعا جیغ میزنه سوسک. من نه، تا جیغ بابا جیغ بزنه. بزنه. بابا اگه باشه میره لنگشو میگیره نه جیغ بزنه. آره. جیغ بزنه. جیغ بزنه. میگه مثلا الان اونجا میترسه مثلا میترسه. فکرم سوال بود کی اول صدا میکنه وقتی این سوسک میبینی؟ آها. خب حالا کی مامان؟ آره مامان. اگه یه غذا عجیب جلوتون بذارید کی اول تست میکنه؟ بابا یه دونه ظرف شبیه گل باشه با جوری کرم میخوره. مامان حتی بچه‌ها یه چیز خوشمزه خوشگل باشه بهش بگیم تست بکن، تست نمیکنه. منم همینجوریه، ما هر چیزی تست نمیکنم ولی سعی میکنم بیشتر تست بکنم. دیروز من یه تخم‌مرغ درست کرده بودم با نودلم بخورم، هیچ کدومشون تست نکردم. بهار تست نکرد، مامانم تست نکرد، بابام تست نکرد. خب آخر اومدی خونه تست کردی. سومی برنامه غذاییش انگار مثلا نوشته شده است، مثل یه کامپیوتر. آره یه تعداد غذایی هست همیشه هموناست، دور میزنه دور اونا. خب هیچ موقع نمیاد مثلا یه اختراع جدیدی اینو با این، اونو با اون، اونو با اون قاطی بکنه. با حالم هست مثلا یه غذای جدیدی میاد، حتی کوچیک‌ترین مثلا آقا اینجوری یه نوک قاشق اینجوری تست کن فقط ببین این چیه. نه نمیخوام. دوست ندارم وقتی من یه چیزی رو میگم تست بکن تست نمیکنه. آره بیشتر حالا اون خوراکی که میگن مثلا غذا ظاهرش رو ببینم جالب نباشه اصلا تست نمیکنم. واقعا من اینو دوست ندارم. من خودم دیدی هر غذایی به هر چی باشه خب تست میکنم. حتی غذای مال آفریقایی‌ها رو
توی تیک توک بچه‌ها نوشته بودن که آقا غذای آفریقایی رو نمیدونم فوفو برامون درست کن تست کن. رفتم طرز تهیه‌اشو پیدا کردم، بعد تازه رفتم وین گشتم مغازه‌شو پیدا کردم، همه اونا رو خریدم. بعد تازه وارد مغازه آفریقایی شدم، اونجا یه چشتون روز بد نبینه، یه چیزایی که واقعا باب میل مثلا شاید ما ایرانی‌ها نباشه ولی برای خودشون خیلی خوشمزه است، حکم زعفرون داره براشون. خب توی فروشگاهشون بود یا مدل گوشتاشون. ولی با این حال خریدم، اومدم خونه غذاشو درست کردم و تست کردم. ولی واقعا منم خوشم نمیاد مثلا به یه نفر من یه چیزی رو میخوام بگم ای بیا تو هم تست بکن یا مثلا یه ذره ازش بخور، بعد میگه نه نمیخوام. نه خب مگه زوریه؟ حتی چیز خوشمزه باشه مثلا به دوستم مثلا میگم خب بیا حالا تو یه گاز بزن بخور، مثلا میگه نه، میگم یعنی چی نه باید بخوری، ولی تو مغزم اینو میگم. کی رانندگیش بهتره؟ بابا ولی یعنی محتاط‌تره. نه خیلی مثل بزرگا میری دیگه. نه من مثل ما بزرگا نمیرم، من قشنگ مراعات میکنم. ولی بعضی وقتا بچه‌ها میریم روی کوه اینا، بابا همیشه مثلا تو هوا نه روی بلندی منظورته. کره زمین خودشه، عالم خودشه. آره مثلا دقیقاً اینقدر مونده تا بیافتیم از چیز پایین، مثلا واسش مهمه همینجوری داره میره. نه ولی من مثلا بیشتر دوست دارم اینجوری سریع رانندگی میکنه و مثلا خیلی ریلکس اینجوری باید، ولی اونجوری به نظرم بهتر و باحال‌تره تا این. ولی مامان دو دستی با 50 کم ها اینجوری. نه دیگه 50 تا هر چه سرعتش هر چقدر باشه من همون سرعتو میرم. من بیشتر اون که روزهای زر آدرنالین دارم میدونید. کی بیشتر به دکوراسیون خونه اهمیت میده و دوست داره وسایل جابجا کنه؟ مامان. اولین سوالی که هنوز خوندنش تموم نشده اینو زود جواب دادم. واقعا مامان یعنی میای مدرسه میبینی این اون جاش عوض شده. یه روز مدرسه دیدم یه دفعه همه چی رو دیوارش روی کیزام دیگه رو میزم طبقه درست کردن. حالا خیلی از مسائل مثلا من میگم بابا نکن دیگه، نمیخواد اونو جابجا کنی، اگه هر روز باید اساسا رو بکشیم از این ور به اون ور. خب خوبه تنوع واقعا خوبه. چیه که بعد میگیریم؟ حالا وسیله زیاد سنگین نیست که. من مثلا یخچال که حالا سر جاش کمدورم زیاد جابجا نمی‌کنیم ما. حالا مثلا مبلای این میز ناهارخوری جهتاشون رو عوض بکنیم، یه ذره تغییرات بدیم تو خونه. اگه پشه نصف شب بیاد اذیت کنه کی اول از خواب میپره و دنبالش میگره؟ مامان. بچه‌ها مامان واقعا به حتی این ورقه رو اینجوری که بلند میشه، بعد میاد تو اتاق یه مدلی که انگار مثلا بمب داخل الان سکته میزنه، میاد چی بود چیکار کرده. فکر کنم همه مامانا اینجوری باشه، تنها مثلا من نیستم که اینجوری. نمیدونم حالا خصلت مادراست، بالاخره خدا اینجوری تو وجودشون آفریده. نمیدونم بنویسید حالا دوستایی که مادراشون این مدلی هم مثل من تو کامنت‌ها واسم بنویسن که مادراشون اینجوری هستن یا نه. یا بچه حتی صبح خیلی آروم مثلا میخوام راستش کنم پول بدین ماما بفجو چی شده؟ نه ماما در اینجوره بگو مامان. کی موقع عطسه کردن صداش کل خونه رو میلرزونه؟ بابا. یعنی چی؟ عطسه میکنه صداش بلندتره. بابا صبح اینجوری کنه پیشتی من میگم ولی بعض وقتا منم میخوام عطسه بکنم توی مدرسه، بعد یه ذره آرام‌تر عطسه بکنم، عطسه میکنم میذارم قشنگ کل روح بدنم بیاد بیرون. من همیشه خونم انگار بلند عطسه میگم اینجوری. فکر کنم کلا ایرانی‌ها همین جورین نسبت به حالا این اروپایی‌ها این اتریشی‌ها که ما اینجا دیدیم خیلی آروم عطسه میکنن. این مدل عطسه رو دید؟ آره همین جوریه. مثلا تو مدرسه هم معلمه اینجا عطسه میکنه، خب همه بچه‌ها میگن گزونتت، بعد میگم کی عطسه کرد؟ هیچی معلم عطسه کرد. آره خیلی بی صدا. یه دختر تو کلاس هم اینجوری عطسه میکنه. چینیه. نه چینی نیست، دختر رومانیه. کی موقع خواب سال آخره کی موقع خواب پتو مترکای بیشتری دور خودش می‌ریزه؟ بهار. اگه میتونستم بگم بهار. آره اونم ولی مامان. آره من پتو مترکا مامان میندازه روی خودش، من روی خودم نمیندازم، بعد دورم باشه. من یه شب اومدم تو اتاق مامان میگم شب بخیر، یه دفعه میبینم 2 تا پتو روش زیر پتو اینجوری خوابیده. واقعا یه دونه از معضلات منه، 60 تا پتو رو میندازه، بعد مثلا این تخت 2 نفره 1 متر این ور 1 متر این طرف، 1 متر رو 30 تا رو این گرفته، 70 تا برای من اون لبه تخت خوابیدم،
همون لبه بعد تا صبح سپری کنم، چون اینجا انقدر پتو انداخته رو خودش. خب ببین اینجوری یه کوه از این موقع شب یه کوه درست شده. میخوام مطمئن شه ببینه من هستم یا نیستم، باید ضربه بزنه که ببینه من زیر پتوی هستم یا نه. حالا یه بخاری هم کمشه، بعد یه بخاری هم بذاری. کیسه آب گرم میبره دیگه همیشه. بابا آبرو آوردید دیگه. خب سرمایه هم دیگه تو زمستونا خب اینجوریه دیگه. حالا یواش یواش که رو به گرما میریم مثلا خب پتو کمتر میشه دیگه، پتو نازک. پتو حسابو 6 تا پتو روشه. بعد از اینجا لباس که 2-3 دست پوشیده هیچی. خب این دست جوراب، میگم دستکش، جوراب از این بافتنی‌ها که تا سر زانو میاد. کلام سرت بکن با شال میذاره دیگه، کلام میذاره. خیلی سرد بود میذاشتم، سرم یخ میکرد میذاشتم. یه موقع خواب میکشتم سرم، شما نمیدید دیگه، صبحم در که آره. ولی بچه منم اینجوری هم تو اتاقم بغل تختم یه دونه پتوه، یه دونه میذارم رو خودم، یه دونه اون زیر بغلم، یه دونم دوباره اینجا، یعنی 4 تا پتو من رو تختم دارم. بعد یه سری گفتم خب بذار یه دونه پتو پشمیه بمونه، اون یکی پتو رو بذاریم زیر تخت نیازم. من اون شب نتونستم تا صبح بخوابم، یه پتو کم بود، واقعا نتونستم بخوابم بچه‌ها، انقدر بد خوابیدم اون شب. بعد پتو رو دوباره برمیگشتوندم، نمیدونم چرا. بعضی موقع شبا، یعنی بیشتر همیشه اکثر وقتا شبا میام تو اتاق بیدار میشم، تو اتاق اینو یه سر میزنم ببینم همه چی اوکیه، مثلا پتوشونو ننداختم فلان اینا. دیشب پریشب اومدم دیدم ستش اینجوری خوابیده. نه بعد این یارو عروسک گندهه روی شکمشه پتونم کشیده به اون، انگار مثلا یه آدم چاق تو شکمش اینجوریه خوابید، شکم اینجوری پتو رفته بالا. خدا اومدم دیدم این اینجوری که خوابیده، این عروسکه اینجا خونده. بچه‌ها توی کامنت نوشتید که نظر شما با نظر ما یکی بود جوابایی که دادیم. اگه دوست دارید تو کامنت نوشتید که یه پارت دیگه بریم و من و ستش باشیم و مامان و بابا این سوالا رو جواب بدن. البته میتونیم سوالات هم میخورده مثلا تغییرشون بدیم، بعضی چیزا خب به شماها نمیخوره که. امیدوارم که از این ویدیو هم لذت برده باشید مثل همیشه. تا یه ویدیو دیگه خدافظ. عاشقتونیم، عاشق. I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no I'm funded. Play the game like it's nothing.